وزیر فرهنگ تاجیکستان در نشست خبری خود از آن اظهار خوشحالی کرد که در میان خبرنگاران امروز هیچ نفر با لباس دینی حضور ندارد. در آغاز نشست آرامبگزاده گفت در مقایسه با نشست قبلی من حالا در میان خبرنگاران با عنوان سطرپوش را نمیبینم که این خیلی خوب است. اشاره وزیر به نشست ماه ایولی سال 2017 است. در آن نشست وزیر گفت که با یک دستور حکومت این وزارت و دیگر ساختارهای دخلدار کتاب نمونه‌های لباس‌های توصیه شونده برای بانوان تاجیک را تهیه دارند و هدف اصلی از این عمل فرار از توجه زنان به لباس به اصطلاح بیگانه میباشد. ضمن صحبت با چند خبرنگار که در میان آنها یک خبرنگار سطرپوش هم بود، آرامبگزاده گفت یگان محدودیت جوری نشده است، ولی هدف اساسی کم کردن محصولات زیاد وارد شونده از بیرون کشور که به جسم، روح، معرفت ما خلل میرساند. شما جانبدار سطرپوشی هستید یا جانبدار لباس‌های بیکار همون صنعی که واقعا باعث مریضی گوناگون در کشور ما افزایش کسل‌های گوناگون شده ایستادند. مقصد فقط تربیه هست. یکی از ژورنالیستان سطرپوشی که صحبت‌های وزیر را سال گذشته شنیده بود در صحبت بدون میکروفون با رادیو آزادی گفت که بعد این محدودیت‌ها او هم دیگر نمی‌تواند برای انجام مصاحبه‌ها با سطر خود وارد ساختارهای دولتی شود و در دو راه‌های مانده است که کار را بدون پوشیدن سطر ادامه دهد یا از کار رود. ولی فیروزه کریمова یک ختم کرده دانشکده اسلامی تاجیکستان که از خردسالی سطر میپوشد گفت پوشیدن سطر برایش حالا مشکلی زیاد ایجاد میکند. چیزی که قانون برآمد در دموکراتی همو قانون ما پیشروی میکنیم. اسلامی در چیزی هست ما برای خودمون میگیریم. خزم برای اونایی که مثال سطر میکنیم هر آدمی ایمانش دین خودشه، عدل خودشه. برای زنای حاضران برای ما خیلی میگن ما همه قدر خیلی پیشنهاد کردیم بگیریم گفتن نتونستیم گرفته. خیلی حیا اومد در دلمون که چه خیلی قسال بستیم خواندیم بدونیم دین اسلام با ایسر ما گرفته پرتیم. روز 7 فوریه آرامبگزاده در پاسخ به سوال خبرنگاران درباره لباسپوشی ساکنان کشور گفت که کتاب توصیه‌های این نهاد آید به طرز لباسپوشی بانوان تاجیک در مکان‌های جمعیتی نشر شده و روزهای نزدیک دسترس جامعه خواهد شد. با گفته جناب آرامبگزاده این توصیه‌ها بر پایه ارزش‌های لباس‌های ملی و با در نظر داشت تجربه کشورهای دیگر آماده شده است.